ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. гуфторамонро аз силсилаи хониши адабӣ оғоз менамоем. ҳоло гуфтори 49-ро аз рӯи китоби адабиётшиноси варзида ва мунаққиди барҷастаи тоҷик соҳиб Табаров зиндагиномаи Садриддин Айнӣ солҳои 1875-1899 дар қироати Абдурашид Хоҷамқулов бишнавед. یکی از آن قطعه‌های هجوی کلکتیوی حامد خواجه مهری، میرزا ابراهیم صبحی و عینی در تحریر محمد صدیق مخدوم حیرت با عنوان غولدینگا می باشد که در یکی از مجلس‌های غیبتخانه لب حوض اربابیان در حق عبدالرحیم بیک میرشبی بخارا و پسری او دوران بیک ایجاد و نوشته شده بود. در آن قطعه هجویوی کلکتیوی سخت‌دلی، ظالمی و شباروز با جلوداران سیبند کلتکدارش سواره مست گشتن و آدمان مزدوری بیچاره را به هیچ اساس و سبب کلتک کاری کردن و دشنامهای قبیح دادن این میرشب خونخوار سخت تنقید و مذمت و حجو کرده شده بود. در چنین جبر و ظلم، رذالت، پستی و ناکسی پسری او دوران بیک از پدر خود عبدالرحیم بیک خفا نمی ماند. عبدالواحد منظم باشد چند وقت پیش از ایجاد این قطعه هجوی کلکتیوی غولدینگا در حق عبدالرحیم بیک میرشب که در نابکاری و ظالمی در زمان حکمرانی امیر عبدالاحد نام برآورده بود نیز سخنان آبداری گفته بود. نگر صاحب تبرف منظم عرفان دوشنبه 1991 صحیفه 25. هنگامی که پسری این میرشب ظالم دوران بیک جبر و ظلم را بر فقرای بخارا از پدرش بارها زیادتر می گذراند، آن 3 نفر اعضای غیبتخانه با سروری حیرت با قهر و غضب در حق او هجویه آبداری می آفرند و وی را با عنوان غولدینگا سخت حجو و مذمت می کنند. در این باره عینی این طور می نویسد: پسری او که دوران بیک نام داشت از خودش هم بدتر، سخت دلتر و ظالمتر بود. او شب و روز مست شده با جلوداران سیبند کلتکدارش سواره می گشت و آدمانی بیچاره‌ای به سبب به دستش افتاده را به بهانه و گاها به هیچ بهانه می فرمود که آدمانش دست گرفته ایستاده کلتک کاری می کردند و خودش بر بالای اسب ایستاده به سری آنها با تازیانه می زد و دشنامهای قبیح می داد و در حالتی که خودش مست بود آنگونه آدم را بعد از چوب کاری کردن مست به دست افتادگویان به اختیار پدرش می فرستاد و پدرش آن بیچاره را حبس نموده شکنجه کرده پول می گرفت. اگر پول نروید و یا آن آدم پولی دادنی نداشته باشد دوست گویان به زندان می فرستاد یا به سربازی امیر می داد که این کار هم از خوابیدن در زندان بدتر بود. حیرت کاری این پدر و پسر را در ربایی زیرین این طور تصویر کرده بود: فریاد و فغان من ز دستی پسرت، واژگونیم از قدی فرستی پسرت. ای شهنه به من ایما زیمای کوشی چند، ناکرده نظر
به چشمی مستی پسرت. در غیبت خانه در حق میرشب غول‌الدین بار یک قطعه هجویه نوشته شد که ایجاد کننده آن با تعبیر امروزه کلکتیو بود. در ایجاد کردن کلکتیوانه آن هجویه حامد خواجه مهری، میرزا ابراهیم صبحی و من اشتراک کرده بودیم، اما در شب دیگر آن شعر را حیرت تصحیح نموده بود. آن قطعه هجویه این است: غول‌الدینگا بر سری زین می نشینی خوکوار، این عجب گرگانی آدم خار در فرمان توست، خوک را فرماندهی گرگان ندیده هیچ کس، این شرف با خصلتی گرگانت شایانی توست. خواه باشی خوک خواهی گرگ، ما را شد یقین، خوکبانی گرگ طبع زیشت پشتیبانی توست. خوکبانی گرگ طبع زیشت اشاره از امیر است. شرحی عینی. دزد کاوی چند ای سردسته دزدان بشرم، این همه تالان که می بینیم از دزدانی توست. بعد از این یک خانه آباد نتوان یافتن، دور اگر دوری تو و دوران اگر دورانی توست. کلمه دوران در اینجا هم به معنی مقرریش و هم به صفت نامی پسری میرشب بودنش گرفته شده است. این دوران همان دوران بیک است که در سال 1918 به مناسبت واقعه کاریسف با فرمان امیر عالم به قبادیان شهرتوز امروزه آمده شاعر و معارف پروری مشهور میرزا صهبا را کشت و در کشتن او اولین شمشیر را خود زد. شرح عینی. عینی کلیات جلد 7 صفحه های 334 335. شدی در آن محفل و شبنشینی های حجره های مدرسه لب حفظ ارباب بسیار حاکمانی وقت چنان که در حق عبدالرحیم بیک و دوران بیک ایجاد شده بودند کم شعرهای هجایی به وجود نآمده بودند، اما متاسفانه غیر از پارچه های جداگانه اکثری آن شعرها تا زمان ما نرسیده. تنها از محمد صدیق مخدوم حیرت در این موضوع بعضی رباعی و قطعه ها باقی ماندند. از جمله او در یکی از رباعی هایش باری دیگر در همین گونه مجلس و معرکه و جمع آمدهای دوستانش کرداری رزیلانه عبدالرحیم بیک میرشب و پسری او دوران بیک را به واسطه مراجعتی بدیعی خیلی تیز و تند فاش کرده است. در رباعی دیگری محمد صدیق مخدوم حیرت چنین کرداری منفوری این میرشبی ظالمی پیر عبدالرحیم بیک نیز فاش کرده شده است که در ایجاد چنین هجویه ها عینی نیز فعالانه اشتراک کرده بود. ای رفته طریقه جفاکاری خلق، پرهیز نکرده هیچ از زاری خلق. ای پیرزاده تا کی از قهر زنی همچون عقرب نیش ستمگاری خلق. حیرت مجموعه اشعار
صحیفه 201. از دلیل‌های فوق در خصوص اشتراک عینی در غیبتخانه‌های مدرسه لب حوض ارباب معلوم می‌گردد که او برابری دیگر ژانرها در ایجاد آثار منظوم هجوی و استهزایی و متایبوی هم قابلیت و استعداد کم نداشته است و در این ساحه نیز مهارت پیدا کرده بوده است. تأکید باید نمود که عینی در همان سالهای با اهل غیبتخانه قرابت و نزدیکی پیدا کردنش با بسیار نمایندگان اهل کسب و هنرهای گوناگون از قبیل خواجه عبدالسلام خیاط، اشرف جان صندوقساز و دیگران انس می گیرد. از زد و خورد و کار و مبارزه حاجی مخدوم بر این آلفتگان بخارا بر ضد همان میرشب بخارا عبدالرحیم بیک سیبنداران و آدمان او آگاه می شود. مخصوصاً بهره گردیدن عینی از محاوره با ملا امانی با معرفت و دانشمند و فاضل که در مدرسه ترسنجان زندگی می نمود و خود را به مثل یحیی خواجه و عبدالمجید ذوفنون دیوانه وانمود می کرد. عینی کلیات جلد 7 صحیفه 411. سببگار زیاد شدن دایره دانش و فکر و عقیده او دایر به چگونگی ماهیت و فلسفه ابو علی ابن سینا، مناسبت و علاقه ملا امان با احمد مخدوم دانش، جهانبینی و جهانشناسی و عقیده های او و مانند آنها می شود. عینی باری دیگر از ملاقات و صحبتهایش با همین ملا امان آگاه می گردد که احمد مخدوم دانش در حقیقت هم یکی از بزرگترین دانشمندان زمان خود بوده است. از روی گفتی ملا امان، بعد از آن که احمد مخدوم دانش به دربار امیران بخارا می افتد، رذالت‌ها و بی‌ترتیبی‌های اینجا را دیده دلتنگ شده است. بعد از آن به هیئت سفارت امیر روسیه را دیده آمده، خواسته است که دری خانه امیر را هم به ترتیب اندازد. البته این خیال خام بود، زیرا به ترتیب انداختن و از مرداری ها تازه کردن خرخانه و گاوخانه ها ممکن است، چون که باشندگان آنجاها به آدم اطاعت می کنند. اما به ترتیب انداختن یک گله گاوان و خران که خود را حاکمی مطلق و صاحب مرده و زنده آدمان می دانند، تازه کردن باشیشگاه آنها چگونه ممکن می شود؟ عینی کلیات جلد 7 صحیفه های 356 357. چنین بها و تشبیه های نهایت تیز و تند و حتی گاه دغل و غلیظ و درشت آید زندگی زمان امیری که عینی از زبان ملا امان آورده است، موافق طلبات حیات و واقعه های اجتماعی و سیاسی و تاریخی و جمعیتی آخر سالهای 40 و آغاز سالهای 50 عصر 20 و زمان و دوران شورایی به قلم داده شده باشند هم حقیقتی مطلق می باشند. همین دیوانگی ملا امان سبب به آن شده است که او سخنهایش را درباره فکر و عقیده های احمد مخدوم دانش اینقدر کشاد و روشن و حتی لچک بیان نماید، چون که خود احمد مخدوم دانش از ملا امان دیده زیادتر امیر و دولت و حاکمیت او را محکوم می کرد. از اینجاست که تمامی بها و تمامی فکر و اندیشه های فوق ملا امان به واقعه های هر روزه دوره استبداد
و حکمرانی امیران منقیت به حقیقت تاریخی و جمعیتی آخری عصر 19 پرره موافقت می کنند و در بهای این مسئله به هیچ یک سهو و خطای راه دادن نشده است. البته در همان سالها این قبیل سخنان ملا امان نمی توانستند به عقل و شعور و تفکر عینی تأثیر نرسانند، آنها را بای و غنی نگردانند، چشمانش را آید به چگونگی جمعیتی پوسیده امارت بخارا نکشایند، فهمیش و بینیشش را راجع به چگونگی عالم و آدم، زندگی، مناسبت به هر یک فرد، عائله، گروه، طبقه و صنف جمعیت وسیع نکنند و تدریجاً در عقل و شعور و تفکر او تحولات و دیگرگونی و حتی انقلابی به وجود نآورند. ملا امان که به خانه احمد مخدوم دانش رفت و آی و درآمد و برآمد داشت و گاه گاه حتی بعضی نوشته و کاغذ پارچه های او را می خواند، موافقی فهمیش خود به عینی می فهماند که از نوشته های احمد مخدوم دانش به عامه خلق فایده نیست. به سبب این را در نبودن چاپخانه ها در قلمرو امارت بخارا می دید. حالان که با گفت ملا امان با مضمون و معنی و غایه دستنویس های آن اثرهای دانش از 5 تا 15 کس زیادتر شناس شدن نمی توانست که این برای مردم سرزمین امارت بخارا تماما کم و حتی ناچیز بود. در عین زمان از این بیانات ملا امان معلوم می گردد که او در زمان خود دیگرگون شوندگی آدم و عالم را درست می فهمیده است. بنابر همین ملا امان به آینده نیک و خوب عالم و آدم به خوشنودی می نگریست و از آنها امیدی کلان داشت. عینی از با ملا امان شناس نزدیک بودن خود استفاده برده او را با مقصد ذوقمند و هوسمند کردن از مضمون صحبت‌ها در جمع آمد و مجلس و محفل‌های جوانان مدرسه‌چه لب حوض ارباب نیز آشنا می نماید. ملا امان گاه گاه همچون شخصی با عقل و با تمیز و با معرفت در آن مجلس و جمع آمد و محفل‌ها شرکت می ورزد و آرامانه آنها را مشاهده می کند. گرچند او هفته 1 یا 2 بار به آن مجلس و محفل ها می آمد، در آنجا چیزی نمی گفت و به کاری اشتراک نمی کرد و مانندی هیکلی بیجان در گوشه می نشست و هرگاه که دلگیر شود خیسته می رفت. عینی کلیات جلد 7 صحیفه 359. ملا امان چی شریک در سان و چی دیگر صاحبان و اشتراک کنندگانی آن محفل و مجلس های مدرسه‌چه لب حوض ارباب را، از آن جمله عینی را بهترین جوانان حاضره بخارا، فرزندان وطن می شماری، ولی او کار و عملی آنها را که تنها از بیت برک بازی و هبازی، شش مقام و سرود و موسیقی شنوی و آوازخوانی، این چنین عرض و گله و شکایت از رفتاری رذیلانه و ناشایم عملداران امیری عبارت بودند معقول نمی شمارید و این کار و عملشان را تنقید هم می نمود. ملا امان در نزد این جوانان تازه فکر و معارف پرور و آینده جوی
طلباتی نهایت جدی می گذاشت که او یکی از آن گونه طلبات را این طور بیان کرده بود: مشغولیت بسیار کلان شما که به احوال حاضره ما وابستگی سخت دارد، شکوه و شکایت شمایان است از احوال زمان. اما اگر دقت کرده بینید، نه به خودهاتان و نه به مردم هیچ فایده نداشتنی این کارتان را خود می فهمید. چنان که به ناله و زاری بیوزنان شوهر مرده و فرزندی به زندان افتاده هیچ کس پروایی ندارد، از این کاری شما هم ابروی هیچ بدکردار خم نمی خورد. آری، اگر نصیحتی بیدل را چنان که حاضر یکی از شمایان در بیت برک خواند که گفته است: با سخت دلان شعار خود سختی کن، بردار به آهن آهنی تافته را به عمل آمده، گرگان آدم خار را توبه گرگانه دادن می توانستید، در آن وقت به مردم فایده کلان می رساندید. افسوس که حاضر این کار از دست شما نمی آید. عینی کلیات جلد 7 صفحه 361. عینی در بعضی محفل و جمع آمدهایشان همین قبیل سخنان ملا امان را که بر ضد ساخت جمعیت فیعدلی امیری نگرانیده گفته شده بودند بسیار می شنود. از این گونه سخنان ملا امان چی در عقل و شعور او و چی شریک در سان و صاحبان حجره ها و دوستانش تأثیر و تصوری تازه حاصل می شود. ملا امان به شکایت‌های خانگی که او را ضعیف ناری می نامید و به حرکت‌های تنهایی، به قهرمانی‌های جداگانه ناراضی و زید و مخالف و مقابل بود. خودی ملا امان باشد بیشتر زد و خورد و مبارزه و صدمه ها و نزاع‌های اجتماعی را دستگیری می کرد و مردمی مظلوم را بر علیه دشمنانشان، گرگان آدمخوار، به خروج عاموی دعوت می کرد. او به اعضای این جمع آمد و شب نشینی های مدرسه چی لبی حوض ارباب توصیه زیرین را پیشنهاد نموده می گفت: بنابراین من به شکایت های خانگی که آن را ضعیف نالی گفتن مناسب تر است، به حرکت های به تنهایی، به قهرمانی های جداگانه مقابل می باشم. من می گویم که اگر ممکن باشد با خروج عاموی این گرگان آدمخوار را توبه گرگی دادن لازم است. عینی کلیات جلد 7 صفحه 364. عجب نیکی در فکر بعض عینی شناسان خلاصه پیدا گردد که عینی بعد از 50 سال آن ملاقات و صحبتها و محاوره و مصاحبه ها بعضی فکر و عقیده ملا امان را تغییر و آب و رنگ داده یا فراموش کرده باشد، یا که این و یا آن سخن و مقصد و مرامش را اندکی مبالغه آمیز بیان نموده باشد، و یا اینکه حتی موافق و مطابق طلبات اجتماعی و صنفی و غایوی و سیاسی سالهای 40 و 50 عصر 20 به قلم داده باشد. ولی درباره آنکه ملا امان حقیقتی مشخص و معین و اصلی واقعه و حادثه های زمان خود را در دایره شریک درسان و هم مدرسگان و هم مسلکان و دوستان عینی صمیمانه بیان کرده است، شبهه‌ای نباید به وجود آید. بنابراین راست و درست و حقانی بودن جمله های زیرین عینی را
درباره آن سخنانی در بالا آورده شده ملا امان انکار و رد کردن مشکل است. من باید اقرار کنم که معنی این سخنهای ملا امان را آن وقتها درست نمی فهمیدم و مقصد آن مرحوم را بعد از ریولوسیای اکتبر فهمیدم. این را هم فهمیدم که او به آینده خوب امیدواری قوی داشته است. اینچنین او برای نیست کردن گرگان آدمخوار حاکمان ظالم خروج عاموی یعنی ریولوسیا را لازم می دانسته است. اما او در کدام شرایط با کیها و چگونه به وقوع آمدن و به وقوع آوردن آن خروج عاموی را نمی دانسته است و دانستنش هم ممکن نبود. حتی او می پنداشته است که اگر چاپخانه و مطبوعات باشد و مردم به طرز عاموی چیزهای نوشته احمد مخدوم و مانند آنها را خوانده چشمانشان گشاده شود، خروج عاموی یعنی ریولوسیا کرده گرگانی آدمخوار را توبه گرگانه دادنشان یعنی نیست کردنشان ممکن است. البته این خیال او خیال خام بود. من چنان که معنی سخنهای ملا امان را بعد از ریولوسیای اکتبر فهمیدم، خیال خام بودنی این فکرهای او را هم بعد از ریولوسیای مذکور دانستم. عینی کلیات جلد 7 صفحه 364. چنان که مشاهده شد در آخر سالهای 90 عصر 19 اساساً همین دو حجره مدرسه لب حوض ارباب، حجره قاری عثمان و حجره میرزا اشرف صندوقساز با تعبیر عینی وظیفه کلوبی را ادا می کردند. در عقل و شعور عینی و دوستان و شریکانش محض در همین جا درباره چگونگی زندگی عامه مهنتکشان، صنف، طبقه و گروه‌های گوناگون اجتماعی در امارت بخارا معلوماتی وسیع‌تر و مکمل‌تر پیدا می‌گردید و حس ناراضگی و اعتراض به ساخت جمعیت فئودالی در این کشور به وجود می آمد. از همین جاست که عینی در سالهای آخری تحصیلش در مدرسه موقع و مقام این دو حجره را در گذرانیدن آن محفل‌ها، مجلس‌ها، جمع آمدها، صحبت‌ها و مباحثه و مناظره‌ها خیلی بلند می شمارد. بعدتر او آن دو حجره مخصوصاً حجره میرزا اشرف صندوقساز را در مختصری ترجمه حال خودم به یاد آورده قید می نماید که حجره میرزا اشرف صندوقساز در شبهای تعطیل ما به ما وظیفه کلوبی را ادا می کرد. عینی کلیات جلد 1 صفحه 49. شما گفتار 49 هم را از روی کتاب ادبیات شناسی ورزیده و منقد برجسته تاجیک صاحب تبرف زندگی نامه صدرالدین عینی سالهای 1875 1899 در قرائت عبدالرشید خوجمقولov شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله خوانش ادبی. شاد باشید.